سلام دوستان، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. فاتی هستم، 52 ساله، راوی سرگذشت‌های واقعی کانال. قبل از هر چیز خواهشمندم برای حمایت و دلگرمی ما لطفاً کانال رو سابسکرایب کرده و لایک و کامنت فراموش نشه. یادآور میشم تمامی سرگذشت‌های کانال واقعی هستن و فقط اسامی اشخاص برای رعایت حریم شخصی تغییر کرده. پدر و مادرم از دو تا دنیای متفاوت بودن. هیچ وجه اشتراکی با هم نداشتن. حتی نمیدونم چرا و چه جوری تونسته بودن این همه سال با هم زیر یه سقف زندگی کنن. به هیچ وجه همدیگر رو درک نمیکردن و عاشق هم نبودن. شاید گهگاهی از سمت پدرم یه حس دوست داشتن یه طرفه به مادرم حس میکردم. مادرم عاشق کسی دیگه ای شده بوده و اونو دوست داشته، ولی با مخالفت پدر بزرگم به هم نرسیده بودن. مامان سعی میکرد هر طوری میتونه گذشتش رو فراموش کنه و یه جورایی با روزگار کنار بیاد، اما من هیچ زمانی باورم نمیشد که مادرم عشق قدیمیش رو فراموش کرده باشه. چرا که هر وقت حرف از عشق و عاشقی به میون میومد یا فیلمای عاشقانه میدیدیم، ساعتها تو خودش بود و طوری که ما نفهمیم گریه میکرد. من نمیدونستم که معشوقه قدیمی مادرم کی بوده و کجاست. البته بابام از این قضیه خبردار نبود و من به این ماجرا رو از زبون خالم وقتی که در مورد ازدواج اون مرد حرف میزدن شنیده بودم. بابام برای دلگرم شدن مامان به زندگی هیچ تلاشی نمیکرد. یه زندگی خنثایی داشتیم که از سر اجبار مجبور به ادامه دادنش بودیم. البته شاید بپرسین اجبار چی؟ وجود خود من خودش یه اجبار به حساب می اومد. خب اگه طلاق می گرفتم منو میخواستن چی کار کنم؟ بهتر بود به خاطر منم که شده به زندگی کسل کنندشون ادامه میدادن و بچه ناخواستشون رو بزرگ میکردن. یادم نمیاد هیچ وقت حتی حرفای عاشقانه یا چیزی که نشون بده همدیگر رو دوست دارن رو از هیچ کدومشون شنیده باشم. البته درسته به هم حرفای عاشقانه نمیزدن، ولی انصافاً از اون طرف جر و بحث و دعوای آنچنانی هم با هم نداشتن. در واقع همه چیز اونقدر برای مادرم بی اهمیت جلوه میکرد که حتی به خودش زحمت بحث دادنم نمیداد. توی یه کتاب خونده بودم از دعوا و بحث زنها ناراحت و دلگیر نشین، چون زمانی یه زن باهاتون بحث و مجادله میکنه که شما براش اهمیت زیادی داشته باشید. البته خدا رو شکر میکردم که تنها نکته خوب زندگیشون همین بود، چون با این زندگی سرد و بیروحی که ما داشتیم اگر میخواستن بحث و مشاجره هم چاشنیش کنن منو دیگه عصبی و روانی میکردن. از اون طرف همیشه فکر میکردم هیچ وقت برایش کدومشون هیچ ارزش و اهمیتی نداشتم و هیچ کدوم خودشونو در قبال من مسئول نمیدونستن. فقط به چشم یه چیزی که بینشون مشترک بود و باید این بچه ناخواسته رو بزرگ میکردن به هم نگاه میکردن. از یه سنی به بعد اصلا کاری به کارم نداشتن. اصلا براشون مهم نبود که من کجا میرم، با کی میرم یا حتی کی برمیگردم. خلاصه که اینطوری مجبور بودیم زندگیمون رو ادامه بدیم. دیگه به این سبک زندگی عادت کرده بودیم، تا اینکه بعد از یه مدتی مادر بزرگم مریض شد و بیمارستان بستری شد. قرار شد هر روز یکی از بچه‌هاش بره بیمارستان و همراهش باشه. حتی بعد از مرخص شدنش قرار شد 1 ماه همینطور ادامه بدن و هر روز یکی از بچه‌هاش بره خونه‌شون و پیشش بمونه که تنها نباشه. ولی مامانم به خواسته خودش به بقیه گفته بود که هیچ مشکلی نداره که حتی کل اون زمان رو بره و کنار مادر بزرگ بمونه. به خاطر همین گاهی پیش میومد که 4-5 روز میرفت خونه مادر بزرگم و اونجا میموند. یادم اون زمان تولد مامانم بود. کلی به بابام اصرار کردم تا به عنوان کادوی تولد
براش یه گوشی بخره. بابا من براش یه گوشی خرید. منم رو گوشیش براش واتساپ بس کرده بودم. گاهی شبا می دیدم تا ساعتها آنلاینه. هر وقت که من وارد واتساپ می شدم فرقی نداشت چه ساعتی از شب یا روز باشه، که وقتی ازش می پرسیدم دیشب ساعت 4:30 شب آنلاین بودی، می گفت آخه مامان بزرگ حالش خوب نبود و تا صبح بالا سرش نشسته بودم و حوصلم سر رفته بود. منم که می دیدم دلیلش یه جورایی قانع کننده است، دیگه حقی به خودم نمی دیدم که بخوام زیادی سوال جوابش کنم. بابام یه دوست خانوادگی داشت که فامیل مامانم می شد. رابطه ما با خانواده مادرم خیلی نزدیک بود. حتی شناخت اولیه و ازدواج پدر و با مادرم از طرف همون آقا بود. مادرم رو به بابا معرفی کرده بود و باعث شناخت و آشناییشون شده بود. هر از گاهی با هم برنامه ریزی می کردیم و آخرای هفته یه باغی تفریحی جایی می رفتیم. وضع مالی خیلی خوبی داشت. گاهی هم از گذشتش برامون تعریف می کرد و می گفت ما از اول وضعمون خوب نبود، ولی خب با تلاش و سعی زیاد تونستم خودم رو از زمین بلند کنم. غیر از خونه‌ای که توی زندگی می کرد، یه باغ ویلای بزرگ خریده بود و حسابی تر و تمیز و مرتبش کرده بود. بارها به بابام پیشنهاد همکاری میداد که با هم کار بساز و بفروش انجام بدن، ولی بابام کلا آدم ریسک پذیری نبود و قبول نمیکرد. حتی تا همین اواخرم که بابا به مشکل مالی خورد، خودش ترسید کاری انجام بده. فقط یکم پسندازی رو که داشت سپرد به محمد که محمد باهاش کار کنه و شاید یه چیزی عایدش بشه. با همین کارش از اون به بعد بیشتر با هم تعامل پیدا کرده بودم. خصوصا که اون زمان حال مادر بزرگم هم خوب شده بود و مامان از این بابت خیلی خوشحال بود. چند روزی گذشت و با اومدن مامانم به خونه و موندگار شدنش من شاهد یه رفتارای عجیبی از طرف مامانم می شدم. یه لحظه خوشحال بود، یه لحظه صورتش در هم می رفت و ناراحت می شد. حس می کردم با اینکه مامان بزرگم بهتر شده، ولی بازم مامانم به خاطر حال مامان بزرگه که ناراحته و غصه می خوره. ولی من اشتباه می کردم. موضوع چیز دیگه ای بود. جریان از اون روزی شروع شد که توسط یه شماره ناشناس پیامای عجیبی برام ارسال می شد. پیامای عجیبی که نوشته بود مادرم داره به پدرم خیانت میکنه. پیاما رو که میخوندم عصبی میشدم، چون اصلا به اون پیاما اعتقاد نداشتم. احساس میکردم یکی میخواد با دادن اون پیاما منو نسبت به مادرم بدبین کنه و خونوادمون رو از اینی هم که هست آشفته تر کنه. سعی میکردم پیاما رو نادیده پاکشون میکردم. پیش خودم فکر میکردم اگر چنین چیزی واقعیت هم داشت، من دلم نمیخواست بفهمم یا باورشون کنم. خصوصا که تو اون برهه زمانی درگیر پایان نامه دانشگاه هم شده بودم و خیلی سرم شلوغ شده بود و همه این ماجرا رو به حساب یه شوخی مسخره گذاشتم. یادم میاد که همون روزا دیگه مادر بزرگم تقریبا حالش خوب شده بود و زمانش رسیده بود دیگه هر کسی بره دنبال خونه و زندگیش. مادرم هم دیگه نمیرفت اونجا و یکی از خاله هم که از کیش اومده بود و تو شهر ما یه مدت زندگی میکرد، مامانم باهاش صحبت کرد، قانعش کرد که برگرده کیش، خودش ازش مواظبت میکنه. بعد از اینکه مامان جون حالش خوب شد، مامانم که به خاله قول داد، قرار شد خودش اونو ببره به فرودگاه. چند ساعتی گذشت و قبل از پرواز خاله پیامی روی گوشی مامانم دیدم. همون پیام باعث شد که بهش بدبین بشم و باور کنم داره به بابا خیانت میکنه. همه اون پیام های ناشناس واقعیت داشت. یه پیام خیلی عجیب و سربسته که نوشته بود ساعت 7 همون جای همیشگی غذای مورد علاقت رو سفارش میدم. یادت نره سر وقت بیایی و زیاد چشم انتظارم بذاری. بعدم یه قلب قرمز. نمیتونستم پیام رو باز کنم یا شمارش رو ببینم. اسمشم فقط با یه حرف نون ذخیره شده بود. تصمیم گرفتم
اون روز مامانو تعقیب کنم، ولی یه مرتبه بابا ازم خواست برم مغازه کمکش. بهم گفت برام بار میرسه و باید بچینم. هرچی سعی کردم عذر و بهونه‌ای بیارم که بیخیالم بشه، ولی بابا اصلا به هیچ وجه عذر و بهونه‌هامو قبول نکرد و به ناچار مجبور شدم قبول کنم و نتونستم مامانمو تعقیب کنم. جالب ترین بود که همون شب یه پیام دیگه از طرف همون شخص ناشناس دریافت کردم. برام نوشته بود امشب ساعت 7 شب مادرت با یه نفر قرار داره. عصبی شده بودم و هیچ کاری از دستم بر نمی اومد انجام بدم. کم کم محتوای پیام ها از اطلاع دادن روز و ساعت به اطلاع دادن مکان و ساعت قرار تغییر کرد. اما هر بار یه مشکلی برام پیش می اومد که نمیتونستم دنبال مامان برم و قضیه رو بفهمم که چه خبره. آخرین بار محتوای پیام منو به شدت شوکه کرد. اون روز کلاس مهمی تو دانشگاه داشتم و مامان در جریان بود. با مامام برای سرکشی و کمک به خونه پدر بزرگم رفته بود و قرار بود تا فردا بمونه و بر نمیگشت خونه. تو پیام گفت فردا رسی ساعت 9 صبح اون مردی که با مامانم قرار داره قرار شده به خونمون بیاد. همونطور که قبلتر گفتم اون ساعت کلاس مهمی داشتم و باید حضور پیدا میکردم، ولی دیگه دل تو دلم نبود و باید هر طوری بود از اون جریان سر در می آوردم و جواب سوالهایی رو که تو ذهنم ایجاد شده بود و پیدا می کردم. ساعت 8 صبح از خواب بیدار شدم. مامانم رفته بود همون. رفتم تو کمد دیواری اتاقشون و قایم شدم. باید هر طوری بود سر از کارش در می آوردم و دیگه چاره‌ای جز این نداشتم، چون واقعا ذهنم بدجوری درگیرش شده بود. مامان که از حموم اومد بیرون حسابی به خودش رسید و یه آرایش غلیظی کرد. خیلی تعجب کرده بودم، چون مدت‌ها بود مامانم اصلا آرایش نمی کرد، چه برسه به آرایش به این غلیظی. ساعت 9:30 شده بود، ولی خبری از کسی نشد و یه جورایی خیالم داشت راحت می شد که تمام اون پیاما یه دشمنی بود که یا با من یا با مامانم کردن. مامانم فکر میکرد من از خونه رفتم بیرون که برم دانشگاه، چون میدونست که اون روز و اون ساعت کلاس مهمی دارم که حتما باید حضور داشته باشم. منم همونطور تو کمد دیواری به خودم لعن و نفرین میکردم که چطور به خودم اجازه دادم هم به مامان عزیزم شک کنم، هم به خاطرش خودم رو از کار و زندگی انداختم. تو همین گیر و دار بودم که یه مرتبه زنگ در به صدا در اومد و صدای آشنایی تو فضای خونه پیچید. یه رب که گذشت از لای در کمد دیواری دیدم مامانم با گلهای قشنگی وارد اتاق شد و گلها رو گذاشت داخل گلدون شیشه‌ای کنار تختشون. بعدم گفت ممنونم عشق قشنگم. یه چند دقیقه که گذشت مامانم با اومد روی تخت بابا و مامان مشغول کاری شدن که با دیدن نصف و نیمه‌اش حالم بد شده بود و از شدت عصبانیت دست و پاهام یخ کرده بود و میلرزید. نمیتونستم نگاه کنم، ولی با هر سختی بود سعی کردم که قیافه اون مرد رو ببینم. حدسم درست از کار در اومده بود. اون مرد محمد بود، همون محمدی که چقدر بابام سالها بهش محبت کرده بود و به عنوان یه رفیق یا یه برادر میشناختیمش. همونطور که آروم و بی صدا سر جام میخکوب شده بودم و فقط گوشامو تیز کرده بودم، از حرفای بابا و مامان و محمد فهمیدم که محمد همون معشوقه قدیمی مامانمه که عشق بینشون با مخالفت پدر بزرگم ناکام مونده بود و تو حسرت هم مونده بودن. اون لحظه هم از مامانم و محمد هم از چیزایی که میدیدم حالم به هم میخورد. تصمیم گرفتم گوشیمو در بیارم و ازشون فیلم بگیرم. همین کارم کردم، ولی خب بعدش به خودم گفتم داری چی کار میکنی؟ دلت میخواد بی‌حیایی و هرزگی مامانتو ثبت کنی؟ بعدم گوشیو
نمیدونستم چی کار باید بکنم. ولی همون لحظه با شنیدن صدای جیغ و شکستن شیشه به خودم اومدم. سریع از کمد زدم بیرون. با دیدن تن و بدن برهنه مامانم که غرق در خون بود روبرو شدم. گلدون خورده بود توی سرش و چند تا تیکه از شیشه هاش تو سر و صورتش فرو رفته بود. مثل شیر آب ازش خون میرفت. بابام با صورتی که از عصبانیت قرمز شده بود کنار تخت وایساده بود و به بدن بیجون مامانم خیره شده بود. گلهایی هم که چند لحظه قبل محمد برا مامان آورده بود کف اتاق پرپر شده بود و ریخته بود. بابام گلدونو تو سر مامان خورد کرده بود، ولی اثری از محمد نبود و متاسفانه تونسته بود فرار کنه. اون روز بابام کاری زودتر تموم شده بوده و بدون اینکه به مامان خبر بده به خونه برگشته بود و تو کسری از ثانیه خونوادمون و همه آرزوهامون و آرامشمون نابود شد. من که حسابی ترسیده بودم و شوکه شده بودم زنگ زدم، آمبولانس اومد. مامانم رو رسوندن بیمارستان، ولی وقتی رسیدیم و دکتر معاینش کرد گفت بابام از عصبانیت به قدری اون گلدون رو محکم زد تو سر مامانم که مامانم ضربه مغزی شده بود و به چند دقیقه نکشیده بود که مامانم فوت کرد. بابام به جرم قتل به زندان افتاد تا حکمش بیاد و قاضی تصمیم بگیره که باید قصاص بشه یا بخشیده میشه. اون لحظه چون من تنها کسی بودم که شاهد جریان بودم و حتی یه تیکه فیلم کوچیکم ازشون گرفته بودم، وقتی خانواده مادرم فهمیدن که من متوجه شدم و ازشون فیلم دارم، به خاطر اینکه بابا مدرک سفت و سختی داشت که بتونه ثابت کنه که مامان بهش خیانت کرده، تصمیم گرفتن به خاطر آبروشونم شده رضایت بدن و بابامو از قصاص و اعدام تبرئه کردن. ولی خب تا پایان حکم و تحقیقات بیشتر، همینطور پروسه های قانونیش هنوز تو زندان و بلا تکلیف روز و شبها رو میگذرونه. کسی که بعدها متوجه شدیم اون پیام ها رو به همون میداده و از اون جریان با خبرمون میکرده همسر محمد بود. متوجه ارتباط بین مادرم با محمد شده بوده و حالا من تنها از همیشه بین دو تا خانواده موندم. چرا که حتی با رضایت اولیای دم و ارائه اون فیلم به دادگاه هنوز به بابام به خاطر قتل از پیش تعیین شده یه جورایی شک دارم. درسته بابا مامانم رو قتل رسونده، ولی خب من به جز بابام کسی رو ندارم و تو دنیا غریب و بیکسم. آرزو میکنم که حداقل بابام به زندگیم برگرده و بتونم در کنارش به آرامش برسم. یه موقع ها فکر میکنم که بابام کلاً بی تقصیر بود. هر کسی هم جای بابام بود و از راه میرسید و میدید در نبودش زنش با عشق قدیمیش که حالا چند سالی بود رفیق صمیمی خانواده‌مون شده بود، تو خونه و رو تخت خوابش بهش خیانت میکنه، همین کار رو میکرد و نمیتونست به هیچ وجه خودشو کنترل کنه تا شاید شکایت و قانون حقشو بگیره. همراهان عزیز، در صورتی که مایلید زندگی و تجربه شما با دیگر دوستان به اشتراک گذاشته بشه، میتونین از زیر همین ویدیو با گذاشتن کامنت با ما در ارتباط باشین. دوستان گلم، مرسی از اینکه با سابسکرایب کردن و مشترک شدن عضو کانال ما میشین و با لایک کردن و گذاشتن کامنت از ما حمایت میکنین. اگر به سرگذشت‌های واقعی دوستان علاقه‌مندین، میتونین از زیر همین ویدیو با سابسکرایب کردن و زدن زنگوله کنارش اولین نفری باشین که از ویدیوهای ما با خبر میشین. ممنون که امروزم تا پایان این سرگذشت و تجربه تلخ در کنار ما بودین. تا سرگذشت و تجربه واقعی بعد، شما عزیزان رو به خدا می سپارم. خدا یار و نگهدارتان.